سلام دوستان خوب WNSور. امروز آموزش تعمیر دسته PS5 رو با هم دیگه داریم. خیلی سریع میریم که مطالب علمی رو به شما دوستان یاد بدیم. خب در اول کار دو تا خار داریم ما اصطلاحاً زیر دسته که اینا رو باید باز کنیم. مواظب این قطعه پلاستیکی باشین، بسیار ترد و شکننده، حتما از اسپاتولز استفاده بکنیم. بعدی که باز شد دو تا ارزم بودون پدال R1 و L1 رو بعد شما به همین صورتی که مشاهده میکنین بعد در بیارین از جاش. دو تا پیچ زیر اون دوتایی که بعد باز بشه اون دوتا. کل اون اجمعین 4 تا پیچ ما بیشتر نداریم برای باز کردن دسته. همینطوری که میبینین این یک دونه از پیچ های، دو تای دیگه هم که دقیقا یک دونه قرینه این اونور دسته است که توی ویدیو نیفتاد. این دوتا خارم همیشه حواستون باشه اینا بعد در بیان از سوگاه خودشون. حالا ما یادمون رفته بود اول، ولی خب این دوتا پیچ رو شما باید باز بکنین در اول کار. خب یه مقدار فاصله میدیم که اون خارا دوباره به جای اولشون بر نگردن. ما دیگه چیز دیگه نداریم که اینجا بخواد مانع کارمون بشه. دسته سریع باز میشه. اولین کاری که میکنیم بعد دستگاه بیهوش بشه. بیهوشی دستگاه به منزله جدا کردن باتری. یک دونه پیچ داریم ما زیر باتری که کل اون اجمعین دیگه پیچ دیگه این نداریم به جز این، و حالا 2 تا 4 تا پیچ دیگه هستش که دیگه ما اصلا با اونا کاری نداریم. این میکروفون بودش که باز شد. فلت موتورهای آنالوگ، مواظب این فلت ها باشیم، بسیار حساسن. این هم میکروفون دوم دسته است و فلت ها رو ما جدا کردیم. الان بعد موتورهای آنالوگ رو جدا بکنیم. خب یک مقدار روغن لحیم میزنیم که با سهولت بیشتر این عملیات انجام بشه. چون هویه رو تازه روشن کردیم یک مقداری سرد هنوز. معمولا مداراتی که به جندی مدار یا زمین مدار متصلن یه مقدار حرارت بیشتری لازم دارن برای باز شدن. بعد از باز شدن موتور آنالوگ ها توجه کنید اینجایی که با پنس اشاره شد طرف مقابلش هم یک دونه خار پلاستیکی، اون دوتا بعد باز بشن. سن آنالوگ‌های پلاستیکی رو جدا میکنیم و این بورد کلی دسته PS5. موتور ارزم به حضورتون آنالوگ یا خود آنالوگ 3 تا بخش کلی داره. یکی خود موتوره که محورها رو تکون میده و 2 تا پتانسیومتری که مقادیر مقاومتش تغییر میکنه، جهت حرکتیش که تغییر میکنه اون مقدار مقاومتش تغییر میکنه و CPU متوجه میشه در چه جهتی داره تکون میخوره. معمولا هم همین مقاومت ها خراب میشن، ساییده میشن یا کثیف میشن. مراحل اولی میشه اونا رو باز کرد و سرویس کرد، ولی خب بهتره که به صورت کلی عوض بشه. چرا ما خود آنالوگ رو عوض میکنیم؟ برای این کار شما حرارت زیادی باید به بورد بدین و 2-3 بار که بخواین موتور رو عوض کنین و آنالوگ رو به صورت کلی عوض بکنین دسته اون فرم اولیه‌اش رو از دست میده. پس ما تا جایی که امکان داره حرارت کمتری به بورد میدیم. خب ما موتور پتانسیومتر رو جدا کردیم و الان پایه های پتانسیومتر رو داریم خالی میکنیم که پتانسیومتر جدید به راحتی سر جای خودش قرار بگیره و لحیم کاریش رو انجام بده. 2 تا پتانسیومتر دیگه ما از یک آنالوگ نو برداشتیم و
همونطور که میبینین جا میزنیم. یک مقدار فشار لازم هستش. حالا تصویر بالا اون پتانسیومترایی که روی پد سیلیکونی هستش، یک پلاستیک سفید هم داخلش هستش، اونم قطعه دومه. میتونیم برای سرویس کردن اون قطعه از پتانسیومتر جدا کنیم و سرویس کنیم و بذاریم سر جاش. اونم قابلیت جدا شدن داره. خب برای لحیم کردن روغن لحیم و با یه حویه‌ای که حرارت خوبی رو بتونه انتقال بده استفاده میکنیم. وضوح رو یک مقدار بیشتر میکنیم تا ببینیم به چه شکله. در این ویدیو یک مقدار ما سرعت و افزایش دادیم که در زمان صرفه جویی بشه. مواظب باشین که قطعات مثل سی پی یو، مثل تغذیه، مثل آیسی، صوت و موارد اینطوری تا جای امکان تماس فیزیکی باشون نداشته باشیم و در برابر الکتریسیته ساکن یا مخفف اون ESC محافظت کامل داشته باشه. یک قلهای ریزی میمونه روی بورد، مواظب اونا هم باشین که اتصالی روی بورد ایجاد نکنه و کار تمیز باشه. آخر کارم ما بورد رو کاملا تمیز میکنیم با مسواک مثل روز اولش و تمام کار. از اینجا به بعد دوباره باید دسته رو ببندیم. خب بستن دسته هم موارد خاص خودشو داره، باید حواسمون باشه که به چه شکل باید ببندیم. این اسپیکر دستگاه جهتش رو اگه خواستیم بذارین حتما سعی کنین جهت درستش رو بزنین. اینجا ما برعکس گذاشتیم، دوباره اصلاحش کردیم. فلت ها رو به یک کنار مهار میکنیم که بورد دسته جا بخوره. قبلش حتما سرانالوگا رو بذارین که بعد دیگه واقعا نمیشه، دوباره بعد دسته باز بشه اگه یادتون بره. حتما حواستون به فلت ها باشه که زیر بورد جا نمونه و یادتون نره و بورد به زور جا نزنید. این فلت تاچه که به رنگ آبی میبینین شما برای روی صفحه و تاچ پد دسته. قطعات پلاستیکی هستش، اینا رو حتما بذارین. اینا موقعی که دسته شروع میکنه به لرزیدن یک ویبریشن خوبی تو کل دسته پخش میکنه. اگه اینا نباشه شاید صدا و لقیه خاصی رو یوزر احساس کنه موقع بازی کردن و جالب نیستش. با پنس هم اگه کار میکنه همیشه حواستون باشه که زخمی نشه فلت. این موتورهای آنالوگ که نیستن در اصل، برای L2 و R2 که یک فشاری رو موقع بازی کردن به یوزر انتقال میدن. فلت های خیلی نازکی دارن، موقع جا زدن حتما قرینه جا بخوره و تا انتها پایین بیاد. فلش تاچ پد هم که جا زدیم تا انتها، دوباره یه مقدار روغن لحیم برای اتصال بهتر. زیاد مطرح نیستش که حالا مثبت منفی به چه شکله، چون موتور مثبت منفی نداره مثل اسپیکر، ولی خب بهتره که
سر جای خودشون لحیم بشن. در انتها باتری میذاریم، پیچ ها رو میبندیم و خب جهت رو هم نگاه کنیم که از یک جهت خاصی فقط جا میخورن. در انتها این قسمت یک مقدار شاید شما رو اذیت کنه در اوایل کار، باید حوصله داشته باشین و جایگاه درستش رو پیدا کنیم. یک فشار نرم باعث میشه که دسته جا بخوره و تمام، دسته ما تعمیر شد. امیدوارم که لذت کامل رو برده باشید.